برخی میگن برای رسیدن به موفقیت داشتن هدف کافیه. هدف میتونه به ما انگیزه بده، هدف میتونه ما رو به جلو حرکت بده و هدف گذاری مهمترین قدمیه که ما باید برای شروع مسیرمون برداریم. به خاطر همین هممون وقتی میخوایم یه راهی رو شروع کنیم، اولین کاری که میکنیم اینه که یک کاغذ و قلم برمیداریم و شروع میکنیم به لیست کردن اهدافی که توی سرمون داریم. بعدش همون کاغذ رو میزنیم به دیوار اتاقمون و هر روز نگاش میکنیم و انتظار داریم با این کار مسیر موفقیت برامون هموار بشه و به هر چیزی که میخوایم دست پیدا کنیم. غافل از این که توی 90% مواقع این کار رو کاملا اشتباه و غیر اصولی انجام میدیم. ما اولین قدم موفقیت رو اشتباه برمیداریم و بعد انتظار موفقیت از خودمون داریم. یکی از مهمترین اشتباهاتمون اینه که نمیتونیم اهدافمون رو واضح و روشن بیان کنیم. ما حتی گاهی بین هدف و رویا تفاوتی قائل نمیشیم و به جای نوشتن اهدافمون رویاهامون رو مینویسیم، در حالی که رویا با هدف خیلی متفاوته. رویای خواسته مبهمه. گاهی ما حتی نمیتونیم برای رسیدن به یه رویا برنامه ریزی کنیم چون شرایط رسیدن بهش رو نداریم. اما هدف کاملا فرق داره. هدفی خواسته مشخص، اصولی و قابل دستیابیه. اگه ما توی انتخاب هدفمون یه سری ویژگی ها رو در نظر بگیریم و توی نوشتن اهداف یه سری نکات رو رعایت کنیم، هدف گذاری میتونه برامون مثل نقشه راه عمل کنه و احتمال رسیدن به موفقیت رو چندین برابر بیشتر کنه. نکته اول، هدف باید بلند پروازانه باشه. اهداف ما باید هیجان انگیز و چالش برانگیز باشن. به این معنی که اهدافی که انتخاب میکنیم نباید اونقدر ساده و پیش پا افتاده و قابل دستیابی باشه که هیچ سختی و چالشی رو نخوایم به خاطرش تحمل کنیم و مطمئن باشیم که توی مدت زمان کمی بهش دست پیدا میکنیم. هدف باید جوری باشه که ما رو صبحا با ذوق و شوق از خواب بیدار کنه و همچنین برای دستیابی بهش نیاز باشه که ما توی زندگیمون کمی تغییر ایجاد کنیم و در واقع اهداف باید ما رو به چالش بکشن. نکته دوم، هدف باید قابل دستیابی و واقع بینانه باشه. به این معنی که ما نباید اهدافی انتخاب کنیم که فراتر از توانایی هامون باشه یا بر اساس موقعیتمون مطمئن باشیم که نمیتونیم بهش دست پیدا کنیم. هدفی که انتخاب میکنیم باید 70% مطمئن باشیم که با توجه به استعداد، توانایی، موقعیت و منابعی که در اختیار داریم میتونیم بهش برسیم. مثلا یه دانش آموز که توی دروس زیست و شیمی و فیزیک هر چقدر تلاش میکنه نمیتونه نمره قبولی رو بیاره، اگه هدفش رو رتبه 2 رقمی کنکور تجربی بذاره، خب به احتمال 99% حداقل توی سال اول نمیتونه بهش دست پیدا کنه. 3. هدف باید واضح و شفاف و با جزئیات کامل بیان بشه. هدفی که روی کاغذ می‌نویسیم باید کاملا با جزئیات نوشته بشه. ما باید بنویسیم که چه کاری رو، چرا، چطور، کجا، چه زمانی و با چه منابعی می‌خوایم انجام بدیم. توی نوشتن اهداف هیچ وقت نباید کلی‌گویی کنیم. مثلا من می‌خوام کانال یوتیوبم رو به درآمد برسونم، یه هدف کلیه. بهتره به جاش بنویسیم میخوام تا 2 ماه دیگه کانال یوتیوب گیمم رو به 3000 سابسکرایبر و روزانه 2000 ویو برسونم و برای این کار باید هفته‌ای حداقل 3 تا ویدیوی 8 دقیقه‌ای و 2 تا پست آپلود کنم. این هدف جزئی تره و قطعاً به ما یه ذهنیت بهتر از هدفمون و راههای رسیدن بهش میده. 4. اهداف باید دسته‌بندی داشته باشن. ما باید برای هر جنبه از زندگیمون به صورت جداگونه اهدافمون رو بنویسیم. مثلا اهداف شغلی، اهداف مالی، خانوادگی، سلامتی، توسعه فردی و غیره. 5. اهداف باید مرتبط و متمرکز باشن. اهداف ما باید همگی در مسیر رسیدن به یه موقعیت مشخص باشن و ما باید مطمئن بشیم که اون اهداف دارن ما رو به سمت جایی که میخوایم بهش برسیم میبرن و ما رو به بیراهه نمیکشونن. علاوه بر این نباید تعداد اهدافی که برای یه بازه زمانی مشخص می‌نویسیم اونقدر زیاد باشه که توی اولویت بندی و اجراشون دچار مشکل بشیم و سردرگم بشیم. مثلا نباید همه اهداف مهم یک سالمون رو توی 6 ماه اول سال جمع کنیم که نتونیم بهش برسیم و باعث بشه انگیزمون رو از دست بدیم. 6. هدف باید محدودیت زمانی یا ددلاین داشته باشه. یعنی ما باید برای هر یک از اهدافمون یه زمان مشخص در نظر بگیریم و سعی کنیم تا اون زمان حتما به اون هدف دست پیدا کنیم. 7. اهداف باید مثبت باشن نه منفی.
به این معنی که توی نوشتن اهداف بهتره بیشتر از جملاتی با بار مثبت استفاده کنیم تا منفی و بیشتر روی چیزایی که میخوایم به دست بیاریم تمرکز کنیم تا چیزایی که میخوایم ازشون دوری کنیم. مثلا کسی که از شغلش میخواد استعفا بده، به جای اینکه بنویسه میخوام از شغلم خلاص بشم، بنویسه میخوام یه کار بهتر پیدا کنم. یا یه دانش آموز به جای اینکه بنویسه دیگه نمیخوام نمره زیر 15 بیارم، بنویسه میخوام نمره هام بالای 15 باشه. شاید این تکنیک در ظاهر اهمیت چندانی نداشته باشه، اما میتونه تأثیر زیادی روی ذهنیت و عملکرد ما بذاره. و نکته 8، هدف باید قابل اندازه‌گیری باشه. یعنی باید توی مسیری که به سمتش حرکت میکنیم هر لحظه بدونیم که چقدر دیگه باهاش فاصله داریم و بتونیم میزان پیشرفتمون رو اندازه‌گیری کنیم. همیشه باید بتونیم تشخیص بدیم که چقدر زمان دیگه مونده که بهش برسیم و چند تا کار دیگه باید انجام بدیم تا به هدفمون نزدیک‌تر بشیم. و نکته آخر و بسیار مهم اینه که برای رسیدن به اهدافمون هیچ وقت نباید روی یه هدف خاص کلیک کنیم و روش تعصب داشته باشیم. همیشه توی مسیری که به سمت اهدافمون قدم برمی‌داریم ممکنه به چیزای زیادی برخورد کنیم. گاهی میفهمیم که تصوری که از هدفمون داشتیم اونقدرم واقعی نبوده و اصلاً شاید اون هدف چیزی که واقعاً انتظارشو داشتیم نبوده باشه. گاهی هم توی مسیر ممکنه به چیزایی بر بخوریم که از هدف اصلیمون خیلی بهتر باشه. پس توی مسیر رسیدن به اهداف سعی کنید چشم بسته حرکت نکنید و همیشه به کناره‌های جاده و راه‌های فرعی هم یه نیم نگاهی داشته باشید.